سلام به شما دوستان شعر داستان، خوش اومدید به ششمین داستان شاهنامه فردوسی، قیام کاوه آهنگر بر علیه ضحاک ماردوش و ظهور فریدون. اگر از این سبک ویدیو خوشتون میاد ممنون میشم با سابسکرایب کردن و لایک این ویدیو از ما حمایت کنید. من حمید هستم، اینجا کانال یک شب. تا انتهای ویدیو با ما همراه باشید. آنچه گذشت. در قسمت چهارم مشاهده کردید که جمشید شاه توانست عید نوروز طبقه بندی اجتماعی و صنایع مختلف را پایه‌گذاری کند که اگر این قسمت رو مشاهده نکردید میتونید از لینک درد شده مشاهده بفرمایید. در سرزمین اعراب در همان زمان حکمرانی زندگی میکرد به نام مرداس که مردی خداپرست و نیک سرش بود. وی فرزندی داشت به نام ضحاک که طاقت پاکی پدر را نداشت و با اهریمن پیمان بست و با شراکت اهریمن پدر خود را به قتل رسانید و پادشاه سرزمین اعراب شد و اهریمن آشپز دربار ضحاک شد و با حیله بوسه بر شانه ضحاک زد و دو مار بزرگ بر شانه او رشد کردند و این قطره ای از قسمت پنجم داستان شاهنامه می باشد که لینک این قسمت هم در قسمت بالا درد شده. پس از آن ضحاک ماردوش بر جمشید حمله کرد و او را شکست داد و تاج پادشاهی سرزمین ایران را بر سر گذاشت. و حال ادامه داستان پادشاهی ضحاک ماردوش. ضحاک 1000 سال بر تخت پادشاهی بر سرزمین ایران و اعراب تکیه کرد. آیین جوانمردی و مردانگی در دوران پادشاهی او باطل شد. دیوها و شیاطین از فرمانروایی ضحاک شاداب بودند و به پاس این لطف ضحاک تلاش کردند تا هدیه‌ای به او بدهند. آنان پس از جستجوی فراوان دو خواهر نوجوان جمشید به نام شهرناز و ارواناس که هر دو پوشیده رویان و پاکدامن بودند را در خانه جمشید یافتند و با خود به قصر ضحاک بردند. در سالن اصلی قصر آنان را به ضحاک هدیه دادند. شهرناز و ارواناس به ضحاک گفتند ما از نسل شاه شاهانیم و قلب ما به نور ایزد روشن است و مطیع تو نخواهیم شد. سپس دیو به ضحاک گفت این دو را به هنر سحر و جادوی سیاه آموزش می‌دهیم تا تو خوشنود باشی. پس به جادوگری سیاه قلب سپردند تا این دو خواهر را آموزش دهند و قلب آنان را تیره و مطیع ضحاک کنند. علی رغم میل باطنی شهرناز و ارواناس، ضحاک آنان را همسر خویش ساخت. کار ضحاک ماردوش و سپاهش بدآموزی، غارت، کشتن، سوختن و بریدن سر جوانان برای غذا دادن به ماران دوش خود شده بود. ظلم و ستم بیداد می‌کرد و کسی توان مقابله با آن را نداشت. روزگاری گذشت. دو مرد به نامهای گرمایل متفکر و ارمایل پاکسرش که از نزدیکان جمشید بودند با خود مشورتی کردند که باید جوانان را نجات دهیم. پس هرچه زودتر هنر طباخی و آشپزی را فرا بگیریم و به قصر آن شاه دیوصفت برویم. هر دو نزد ضحاک رفتند و گفتند آمده ایم تا آشپز دربار پادشاه باشیم. ضحاک خدمت آنان را به عنوان آشپز پذیرفت. هر روز از دو جوان یکی را طبخ می کردند و دیگری را مخفی می ساختند و به جای مغز سر او مغز سر گوسفند در تهیه غذا به کار می بردند. هر ماه 30 جوان از کشته شدن نجات می یافتند
و آن دو آشپز آنان را میان گله گوسفند به کوهستان میفرستادند و به آنان بز و میش میدادند تا بچرانند. منطقه کردان کنونی از نژاد این جوانان هستند که جز در کوه و دشت مسکن نمی کنند و از شهر آبادی گریزانند. شبی ضحاک در کنار ارواناز و شهرناز خوابیده بود که به خواب دید جوانی دلیر با 2 تن دیگر جنگاور و پهلوان نزدیک آمدند. آن جوان با گرزی که در دست داشت بر سر و روی ضحاک میکوبید و سپس 2 دستش را محکم بست و او را به کوه دماوند برد و آنجا ضحاک را زندانی کرد. با فریادی بلند و مضطرب از خواب بیدار شد. همسران ضحاک سخت پریشان و بیمناک شدند و تلاش کردند تا او را آرام سازند. ارواناز و شهرناز به ضحاک گفتند: با قدرت و شوکتی که داری، کسی توان آن را ندارد که به تو آسیبی برساند. تو شاه شاهان و خدای مطلقی، پس همگان را فرا بخوان تا خواب تو را تعبیر کنند. ضحاک از دلداری همسران اندکی آرام گرفت و با مشورت آنها ستاره شناسان و معبران خواب را فرا خواند و شرح خواب خود را به آنان گفت و از ایشان تعبیر خواب خواست. منجمان 3 روز مهلت خواستند تا تعبیر کنند. 3 روز گذشت. معبران به حضور شاه آمدند، اما جرأت بیان واقع و حقیقت را نداشتند. ضحاک آنها را ترساند که اگر تعبیر نکنید همه شما را به دست جلاد می سپارم. به ناچار بزرگ معبران که زیرک نام داشت شجاعت کرد و گفت تعبیر آن است که کودکی به نام فریدون از مادر زاده خواهد شد و از شیر گاوی که برمایه نام دارد می نوشد و در کوهسار پرورش می یابد و چون به مردی برسد سپاهی عظیم بر او جمع می شود و به سمت تو حمله می کند و تو را اسیر خواهد کرد و در کوه دماوند به بند خواهد کشید. ضحاک پرسید این جوان کیست و از من چه کینه‌ای به دل دارد؟ گفت در آینده نزدیک پدر او به دستور تو کشته می شود تا از مغز سرش خوراک ماران دوشت گردد و آن گرز گاوسر که دیدی همان برمایه است که به دست تو کشته خواهد شد. ضحاک با عصبانیت دستور می دهد هرچه کودک به جهان می آید و در سرزمین اوست از میان بردارند. در مدت زمان کمی در این گیر و دار آبتین پدر فریدون به دست دژخیمان ضحاک گرفتار و کشته می شود. فرانک همسر آبتین و مادر فریدون فرزند خود را بر می دارد و به خارج از آبادی می رود. در خارج از آبادی مرغزاری بود که در آن مرد شریفی زندگی می کرد که گاوی داشت به نام برمایه. فرانک فریدون را به آن مرد سپرد تا در امان باشد و فریدون از شیر برمایه می نوشید تا پرورش یافت. چندگاهی گذشت. ضحاک همچنان در جستجوی فریدون بود. روزی خبر کودک و گاو برمایه به او رسید. قصد کشتن آن دو کرد. فرانک مادر فریدون از نیت ضحاک باخبر شد. به سمت مرغزار شتافت و کودک خود را در آغوش گرفت و از آن مرد تشکر کرد و بدو گفت خبر فریدون به ضحاک رسیده و ناچار باید او را به جای امن دیگر ببرد. فرانک راهی البرز کوه شد. در آنجا مردی پارسا و پرهیزکار زندگی می کرد و همیشه در حال عبادت خداوند بود.
فرانک به سمت او رفت و قصد و نیت ضحاک ماردوش را برای او تعریف کرد. مرد پارسا فریدون را پذیرفت و قول داد تا او را مردی برومند سازد و از گزند ماردوش در امان بدارد. در آن سوی داستان ضحاک ماردوش عازم مرغزار شده بود و پس از مدتی به آنجا رسید. تمام مرغزار را گشتند اما اثری از فریدون نبود. ضحاک به آن مرد مرغزار گفت که تو چگونه از دستور خداوند خود سرپیچی کرده ای و فریدون را پناه داده ای؟ مرد گفت خداوند من تو نیستی و همیشه او همراه من بوده. ای ضحاک تو نفرین شده اهریمن هستی. ضحاک با عصبانیت آن مرد و گاو برمایه را کشت و آن بیشه را به آتش کشید اما به فریدون دست نیافت. اگر این سبک ویدیو رو دوست داشتید کانال 1001 شب رو حتما سابسکرایب کنید و با دوستانتون به اشتراک بگذارید. لایک و کامنت فراموش نشه. و حال ادامه داستان. چند سال گذشت. حال فریدون به 16 سالگی رسیده بود و نزد آن پیرمرد پارسا جوانی برومند و خردمند گشته بود. از آن مرد پارسا اصل و تبار خود را جویا شد. مرد پارسا به فریدون گفت باید به دشت نزد مادرش فرانک برود و از او جویا شود. فریدون از البرزکو رهسپار دشت نزد مادرش شد. فرانک روزگاران خود را در دشت به سر می‌کرد و در انتظار دیدن فرزندش فریدون بود. فریدون به مادرش رسید و از او نژاد و تبار خود را جویا شد. مادرش به او گفت تو فرزند آبتین و از نژاد طهمورث دیوبند هستی و از تبار شاه شاهان. در زمانی که تو برومند می شدی ضحاک ماردوش پدرت و آن گاو برمایه را کشته است. فریدون بر آن شد که بر ضحاک ماردوش حمله کند و او را به سزای اعمالش برساند، اما مادرش فرانک او را به صبر و شکیبایی توصیه کرد و گفت زمان آن میرسد و خود مطلع خواهی شد. در آن سوی داستان ضحاک با جستجوی فراوان از یافتن فریدون ناامید شده بود. ضحاک بزرگان کشور را فراخواند، از تجار و پیشوران تا پارسایی ها و کشاورزان. دستور داد تا سندی بنویسم بدین عنوان که او شاهی دادگر و خدا ترس است و جز عدل و بخشش راه و روشی ندارد و از حاضران مجلس خواست به گواهی آن نوشته تایید و مهر کند. حاضران از بیم خشم ضحاک بر درستی مطالب آن سند مهر تایید زدند، اما همان لحظه مردی قد بلند و تنومند با فریاد خطاب به ضحاک جلو آمد و گفت ای شاه بیدادگر، منم کاوه آهنگر، از دسترنج خود زندگی می کنم. گناهم چیست که از 18 پسر من 17 تن را آدم کشان تو سر بریدم و اینک فرزند بازمانده ام اسیر توست. ضحاک با همه سنگ دلش بر او سوخت. دستور داد فرزندش را آزاد کنند. سپس از او خواست گواهی دادگری و بخشش ضحاک را مهر تایید بزند. کاوه آهنگر در حالی که بر نویسندگان آن نوشته و گواهی نویسان نفری می‌فرستاد و آنان را شریک دیو و همدستان با ستمهای ضحاک می‌خواند، سند محضر را گرفت و از هم پاره کرد و با خشم از قصر بیرون رفت. در میان آبادی بر بلندی ایستاد و چرم پاره‌ای را که آهنگران
به هنگام کار به کمر خود میبندند را بر سر نیزه کرد و قیام خود را اعلام کرد. مردم را به یاری فراخواند. جمعیت انبوه گرد او جمع شدند. کاوه آهنگر رو به مردم گفت: از ظلم و ستم این شاه شیطان صفت به تنگ آمده ایم، پس باید بر علیه او قیام کنیم. کاوه آهنگر چون از محل فریدون آگاه بود، با جمعیتی که همراه او بودند به سمت فریدون راهی شدند. فریدون خود را آماده نبرد با ضحاک ماردوش می کند. مرسی از نگاه زیبای شما. در قسمت بعد میپردازیم نبرد فریدون فرخ بر ضحاک ماردوش و تصاحب تاج پادشاهی. اگر این سبک ویدیو رو دوست داشتید ممنون میشم کانال 1001 شب رو سابسکرایب کنید و نظرات خودتون رو به صورت کامنت برای ما ارسال کنید. تا ویدیو بعد، بدرود. خروشید و زد دست بر سر ز شاه، که شاه منم کاوه دادخواه. یکی بیزیان مرد آهنگرم، ز شاه آتش آید همی بر سرم. تو شاهی و گر اژدها پیکری، بباید بدین داستان داوری.